این ویدیو پارت دوم از آموزش این کیف پنگوئنی شکله که توی ویدیو قبل توی پارت 1 تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه تکمیل این کیف فانتزی گوگلی رو داشته باشیم. خیلی خب بچه‌ها نگاه کنین، من دوتاشون رو بافتم. الان میخوام این دوتا رو به هم دیگه وصل کنم. برای این کار داخل نختون یه دونه مهره مشکی بندازیم. این شکلی یه دونه مهره مشکی. حالا باید بیاین چیکار کنین؟ یه طرف رو بردارین. بذارین تا بهتون بگم دقیقاً کجا. 1 2 3 4 نختون رو از این مهره رد کنین. خیلی خوب. این از این سر نختون. اینو ول کنین. حالا سر دیگه نختون رو که این باشه، ببینین الان اینا این شکلی میخوام میان رو هم دیگه، درسته؟ باید بیاین سر دیگه نختون رو دقیقاً از همین مهره‌ای که بهتون گفتم 1 2 3 4 از همین چهارمی اون یکی سر نختون رو هم رد کنین به این شکل. این شکلی شد، میبینین؟ یه دونه مهره انداختیم داخل نخمون، یه سر نخمون رو از 1 2 3 4 این مهره رد کردیم و دقیقاً سر دیگه نخ رو از همین مهره فقط توی اون طرف کیف رد کردیم که شد به این شکل. الان بین دو سر نخمون 1 2 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه خونه 4 تایی تبدیل شه یه دونه دیگه مهره میخواد. یه دونه دیگه مهره رو برمیداریم و میبافیم با سر دیگه نخ به این شکل. این شکلی میبینی یه خونه 4 تایی تشکیل شد. برای ادامه الان یه نخ داریم به این ور، یه نخ داریم به این سمت. این نخ رو از این مهره کناریش و این نخ رو از این مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل. الان دوباره بین دو سر نخمون 1 2 3 تا دونه مهره است. برای اینکه به یه خونه 4 تایی تبدیل شه یه دونه دیگه مهره میخوایم. یه دونه مهرمون رو برمیداریم و میبافیم به این شکل. دوباره خونه بعدی رو هم به همین منوال، یعنی این نخ رو از مهره کناریش و این نخ رو از مهره کناریش رد میکنیم. خب الان دوباره بین دو سر نخمون 1 2 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه خونه 4 تایی تبدیل شه با یه دونه مهره میبافیم به این شکل. همین روند رو هی تکرار میکنیم، یعنی این نخ مهره کناری، این نخ هم مهره کناری و بعد با یه دونه مهره میبافیم. دوباره به همین منوال
این نخ از این مهره، این نخ از این مهره و با یه مهره میبافیم. به این شکل. الان یه طرفش کامل شد. الان باید بیایم کفش. اینجا هم همونه، هیچ فرقی نداره، فقط باید زاویه کارتون رو عوض کنین. الان این نخ داخل این مهره، این نخ هم داخل این مهره و با یه دونه مهره میبافین. به همین ترتیب 8 تا خونه دیگه هم ببافیم و بیایم که نهمین خونه و یا همون خونه آخر رو با هم دیگه ببافیم و ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ها، من این طرف کف کیف و حالا این طرف رو بافتم. این طرف 1 2 3 4 کلا 5 تا خونه واسه بغلا باید به هم دیگه وصل شه، چون بهتون گفتم نگاه کنین 1 2 3 4. الان نخم رو، هر دوتا نخم رو وارد این 4مین مهره میکنم که میشمارم 1 2 3 4 مثل همون شروعمون و این خونه آخر رو هم میبافم. و با یه دونه مهره میبافم و کار رو به اتمام میرسونم. به این شکل. الان باید بیاین نختون رو از بین کار رد کنین تا محکم بشه. من الان میرم رد کنم و بیام. خیلی خب، الان باید دستا و پاش رو، این 4 تا رو با هم دیگه وصل کنیم که هیچ کاری نداره. الان بهتون میگم. برای یه دستاش باید به بغلای کیف ببافیم دیگه، درسته؟ شما ببینین الان 5 تا خونه اینجا بافتیم. از پایین بشمارین 1 2 3. من میخوام اینجا دست جوجو رو ببافم. خب نختون رو از یه دونه از این مهره های این خونه رد کنین. من از این رد میکنم به این شکل. و حالا فرض کنیم میخواین اینجا دسته سه‌بعدی رو چجوری میبافتیم؟ همون شکلی، فقط میخوایم یه دونه ردیف داشته باشه اون دسته سه‌بعدیمون. حالا به چه شکل؟ یعنی یه خونه و یه ردیف باشه. الان برای شروع باید داخل یکی از این نخاتون 3 تا دونه مهره بندازیم به این شکل. 1 2 3 و میبافیم این شکلی. حالا یه نخ پایین دارین، یه نخ بالا از همین مهره کناریش که مال همین خونه است، خونه سومیه، رد کنین و بعد باید داخل نخ بالامون 2 تا دونه مهره بندازیم و کاملش کنیم. 1 2 و با سر دیگه نخ میبافیم. بیش. الان دوباره یه نخ پایین و یه نخ بالا داریم. نخ پایین رو از مهره کنارش رد میکنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. به این شکل. الان رسیدیم به خونه آخر که باید نخ پایین رو هم از مهره کناریش و هم از این مهره رد کنیم. این مهره کناریش و حالا این مهره. دقیقا بچه بافت دسته سه‌بعدیه، فقط یه خونه قراره ببافیم، یه ردیفه یه خونه ای. خیلی خوب. الان بین دو سرمون 3 تا دونه مروارید هست. برای تکمیل بافی یه دونه مروارید برمیداریم و میبافیم.
به این شکل. حالا اضافی نخ رو اول یه دور اینجا رو میزنیم. خب چون اینجا وله، به این شکل. و حالا ما بقیه نخ رو از بین مهرها رد میکنم و میام پیشتون. خیلی خب، این شکلی شد. الان دقیقا بیاین قرینش این بر یه دست دیگه واسش ببافین و همچنین قسمت کف کیف رو هم خونه دوم و خونه چهارم پاش رو ببافین. دقیقا همین بافت رو روی خونه دوم و چهارمش ولی با رنگ زرد، و این ورم قرینه همین یه دونه دیگه دست ببافین که به این شکل نکنین. قرینش یکی دیگه و پاهاش هم روی خونه دوم و چهارم همین بافت رو بزنین. بندتونم وصل کنین حالا به میزانه طولی که دلتون میخواد. به این ور و این ور دیگه اینجا رو خوب یاد گرفتیم، بندو لازم نیست بگم. و من میرم دستاشو پس باهاشو ببافم، بندم وصل کنم و میام پیشتون. خیلی خوب بچه‌ها، من بندش رو و اون یکی دستش و دوتا پاش رو بافتم که این شکلی شد. بچه‌ها اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفا ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین تا ویدیو بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتری بگیرم و واسهتون ویدیو بیشتری بذارم. اگه از این آموزش لذت بردی، احتمالاً از این دوتا ویدیو هم که میاد روی صفحه لذت میبری. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.